سلام علیکم. من امروز 20 ایون 2024 باشد قرار دارد در نوع عینی قصر فرهنگ. خدا خواهد سفر به سوی یکترینبورگ، کسانی که از یکترینبورگ بروی کردن است مرحمت. خدا خواهد 4-5 روز به یکترینبورگ رفته میرسیم انشالله. باراتون رو جمع کنید، هم 2-3 روز بار کرده. خدا خواهد براتون بلند کرده. نقد داریم رسیم قبول بود روزی 25م 26م خدا خواهد بار میکنیم گشت از یکترینبورگ به تاجیکستان. برادر از خدمت رسانی اکوی سوراب اکوی سیفالدین اکوی سوربان استفاده برید. گرانیست شما برادر ساخت سلامت خدا خواهد بخصوص الله برادر میرسونه. زیاده از 10 سال استاجیکاری دارن. السلام علیکم هموطنان عزیز، همدیاران عزیز، امیدوارم که تن صحت و خاناباد باشید. خیلی که نوار رو تماشا کرده اومدید. بابا اسرائیل خدا خواهد از تاجیکستان ناحیه عینی سفر دارن به شهر یکترینبورگ. برادر عزیز باراتون رو تیار کنید. خدا خواهد رس شد ما 25-26 ایون با بارای جمع‌آوری کرده به راه برآمدن. خدا خواهد نیت داریم ممکن اگر انشالله کارمون توری گیرد با هم سفر کنیم انشالله تاجیکستان. برای شما خواهد نوار برداری میکنیم راه چخیل رفتن قزاقستان، ازبکستان، خدا خواهد تاجیکستان. در خدمت شما هستیم. کمی هم باشد اگر کسی کانال فکر شما نمبر رو در زیر نوار میشد. کسی که کار لازم در لیچ نویسید، واتساپ بنویسید. همین واتساپ نمبر رو با خدا خواهد در خدمت شما هستیم. نمبر بابا اسرائیل در زیر نوار میشد. بسیار برادران میپرسیدن کنی بابا اسرائیل من خدا خواهد بابا اسرائیل سفر دارم به شهر یکترینبورگ مسکو بدان. برادرای مسکو با سلام. همین رو پدلیت کنید، لایکاتون نزنید. دستگیری شما پیشروی ما